سلام دوستان عزیز، با کانال یونیسکل خوش آمدین. با سومین جلسه آموزشی پایتون از مقدماتی تا پیشرفته در خدمت شما عزیزان هستم. همانطور که در ویدیوی اولی محتویات این دوره رو مشاهده کردین، مطابق همون محتویات پیش میریم. خب دوستان، این محتویات این دوره هست که گفتیم از شماره 1 تا به شماره 6 به صورت سلسله مراتبی پیش میریم. حالا این 5 مواردی که تیک زدیم شامل همین ویدیو میشه. قسمت هوم، اینترودکشن، get started، syntax و comments که این منابع ما از روی سایت W3School گرفته شده و اگر شما علاقه‌مند بدین یک سری به سایت W3School هم بزنید. خب گزینه هوم چیست؟ گزینه هوم در واقع یک معلومات عمومی در مورد این دوره هست که اگر شما علاقه‌مند بودین به سایت W3School مراجعه بکنین و معلومات بیشتر در اون قسمت مستفید شوین. و پایتون اینترودکشن. پایتون اینترودکشن که من در ویدیو اولی خدمت شما عرض کردم و گفتم که تاریخچه پایتون به چی صورت هست و شامل و در کدام حوزه ها استفاده میشه که در ویدیو اولی خدمت شما عرض کردم. شما میتونین که به ویدیو اولی برین و بخش را مطالعه بکنین. خب get started و syntax و comment از طریق VS Code انجام میدیم که حالا به VS Code مراجعه میکنیم. خب دوستان عزیز، در قسمت Get Started سایت W3School اولین بخشی که هست همین بخش ورژن است. چطور میتونیم ما ورژن پایتون رو مشخص بکنیم که ما مثلا در کامپیوتر خود یا در سیستم عامل خود از کدام ورژن پایتون استفاده میکنیم. در این قسمت پایتون تایپ میکنیم پایتون داش ورژن. خب دوستان از شما دیدن که ما از پایتون 3.12 استفاده میکنم فعلا و شما هم از هر ورژنی که استفاده میکنین به این صورت مشخص میکنین که از کدام ورژن پایتون شما استفاده میکنین و در بخش بعدی هم که چطور ما میتونیم برنامه نویسی را در کامند لاین برنامه انجام بدیم. خب پی وای می نویسین و شامل این محیط میشین. خب دوستان ما شامل این environment کد شدیم و در این قسمت یک دستور ساده رو می نویسیم print یک اسم می نویسیم علی. خب شما نتایج مشاهده کردین که علی در یک پایین همون خط پرینت شد. وقتی دوباره ما می خواهیم که یک عملیات ریاضیکی هم در این قسمت انجام بدیم توسط این environment. A مساوی شود به 10، B مساوی شود به 5 و C مساوی شود به A جمع B پرینت کنم C. خب همونطور که مشاهده کردیم ما عملیات ریاضیکی رو در این قسمت انجام دادیم که 10 و 5 میشه 15. خب حالا از این محیط خارج میشیم. وقتی شما از این محیط خارج میشین بنویسین exit پرانتز باز پرانتز بسته. خب از این محیط خارج شدیم. خب گزینه بعدی ما ساینتکس بود. مطابق همونطور که گفتیم ساینتکس چطور میتونیم در بخش ساینتکس یعنی دایرور معالجه شویم اینا. البته میریم در یک قسمت داخل خودی برنامه نویسی که قبلا این فایل ما ایجاد کردیم یا میخوام یک فایل جدید ایجاد بکنیم که شما هم در یک قسمت مشاهده بکنید. اینجا می نویسین تست دو. داخل تست دو ما می نویسیم if 5 is greater than 2 خب در اینجا می نویسیم که 5 is greater than 2 5 is greater than 2.
خب شما در اینجا مشاهده میکنید که برنامه درست نوشته شده و کاملا هیچ اشتباهی از نگاه ساینتکس نداره. ولی در کل هدف این ساینتکسی بود که ما اگر بخوایم مثلا اشتباه بنویسیم چطور متوجه شویم که از نگاه ساینتکس این مثلا به خطا مواجه شدیم. شما در یک قسمت رن میگیرین. خب برنامه رو درست نوشتیم و نوشته شده که 5 is greater than 2. خب یک زمانی مثلا همین محیط برنامه نویسی شما یا تولزی که برای برنامه نویسی استفاده میکنین شاید به این صورت نباشه که مثلا در یک قسمت فاصله رو خودش در نظر بگیره. اگر فاصله رو خودش در نظر نگرفت شما به خطا مواجه میشین که اینجا هم هایلایت شده. در این قسمت اگر رنم بکنین در اینجا برای شما اشاره کرده که در قسمت پرینت شما مشکل دارین. خب پس ما باید متوجه شویم که در قسمت اف ها، لوپ ها و متد ها، کلاس ها در این بخش زیاد در این رو مواجه میشیم. اگر مثلا خود کامند لاین نه ببخشید خود انوایرمنت ما اگر این فاصله رو مشخص نکنن بعد ما چی میشیم؟ به ایرور مواجه میشیم که قسمت شما متوجه باشین که به ایرور مواجه نشویم. خب دوستان زیاد پرحرفی نمیکنیم، در قسمت کامنت میایم. سینگل کامنتی ما با ایت نوشته میشه hello و مولتیپل کامنت ما میتونیم با 3 تا دبل کوتیشن مولتیپل کامنت میدیم. در اینجا میتونیم که پاراگراف از کامنت هر چی که بنویسی یک پاراگراف از کامنت برای کد میتونی که کد درست توضیح بدی. یا حالا کد های الگوریتمی بسیار پیچیده داری که میشه بر از اون مثلا از طریق از این پاراگراف برش توضیحات بنویسی که بر از استفاده میشه دیگه. خب دوستان عزیز این ویدیو در اینجا ختم میشه و در ویدیوی بعدی هم که ما از بخش وریبل یا متغیرها آغاز میکنیم و در خدمت شما عزیزان هست.